السلام علیکم دوستا، از نواز هستم از وایس آف هزاران نیوز هستم. همشون خوش آمدید. ما انشالله در جایی که باشین خوش و خوشحال باشین. ما موجود هستیم در هزاره قبرستان، هزاره تاون و چهار طرف شما میگرنین قبراره اهل القبور و دوستا یک سوری فاتحه بخوانیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خدا تمام رفتگان हमारे بیامرزه، دنیا بهترین جای نصیب کنه. دوستا همونطور که خودتون خبر هستین، هزاره تاون قبرستان که است از طرف یک بنده خدا که خیرخواه بودک در نام امام خویی که است از زمین قبرستان تقریبا اول نه زمین که بلش تدفین شدک 7.5 اکر ناک است برای مردم گرفته بودک برای اهل شیعه که تا اینجا تدفین شونه. دیگه او زمین ختم شد، بازی طرف که درو ضبط نو قبر جور شده رای است. اینجا کسته تقریبا 11 اکر تا 2.5 اکر زمینی طرف بوده که ایرم قوما پیسه جمع کرد خرید و البته تا کم جنجالایش هم منده و جنجال هم جاریه دیگه. اصل مقصد از خاطر لایف نمادم یا برایشون ویدیو ننم درو. اصل از خاطر زبر ویدیو که داره استم که تمام یک روزم دنیا است منجی جای موسته و ایم د شک است که بعضی کساره نصیب میشه، بعضی کساره نصیبم نمیشه، خاک یا قبر یا کفن. دیگه کوشش میکنیم هر کدومو که زندگی خره بسیار د بهترین طریقه د ایمانداری با ایمان با تقوا سپری کنیم، چون که زندگی فقط آمدو و رفتو است. یک روز می تو گریه مونی وقت که پیدا میشدم خودش گریه مونه چون نلغه است و روزی که مورد دیگه برایش گریه مونه و بس فقط می 2 روز است دیگه. کوشش کنیم زندگی را به طریقه سپری کنیم که پیغمبرای ما و اهل بیت برای ما و شما گفته و راه جور کرده. دیگه کوشش کنیم بله امزو عمل کنیم و خودی اونجم خبر هستن. بله ازمو کس بسیار بد روزام تیر شدک، سخت ترین روزه را مو بین کویت شهر تیر کردیم و بعد از ما و شما فقط دو علاقه کویت شهر است، یک علامدار رود و دیوم هزاره تاون. بسیار محدود علاقه است، ریزه علاقه است و بسیار روزه بعد مو تیر کردیم. تقریبا 3,500 تا 4,000 نفر از مو شهید شد و هیچ قاتل از مو پیدا نشد تا امروز و مو زندگی خره پیش برده رای هستیم. بعضی مو بسیار کارهای غلط مونیم، انصاف نمونیم، قد مردم حق مردم مخریم. از این تیر شده چیزایی که زندگی از خودگان مو اتفاق مفته دغم شد نیم حلال حرام نموگیم بلکه زار زقوم که ده تیر مونیم. دیگه کوشش کنیم که زندگی را بسیار در یک طریقه تیر کنیم که اگر شما فکر کنین یک دفعه آدم باید فکر کنه که 4,000 نفر از ما شهید شد. بین از رو جوان بود، مردا بود، باکل بود، جوان بود، تمام بود. اگر شما امروز فکر کنین یک دفعه که 4,000 نفر از ما اگر امروز زنده ما بود، قوم از ما در کجا میرسید، چقدر ما پیشرفت میکردیم و در 22 سال که ما تارگت کلینگ شدیم، ما چی روزای بد بلی از ما آمد و چه چیزا رو ما وش کردیم، چقدر ما پس ماندیم. دیگه برای جوانا یک پیغام دارم، خصوصا برای جوانا که کلیپ میگن. اگر شما امروز استودنت هستین یا در هر شعبه زندگی ضبط شما میخوانین یا کار مونین یا کسب و روزگار دارین، 4 برابر از اون نفرا باید مکار کنی که اونها یالی در زیر خاک است شهید شده در مختلف واقعات در بین کویت شهر. دیگه از گذشته 200 سال شما گفته میتونین قوم از ما و شما در مابین افغانستان چه اینجی قسم و زیر جبر و
ستم زندگی پیش بردیم. کوشش کنیم که بعد از این کم با مقصد باشیم و زندگی خود در صحیح طریقه پیش ببریم و خصوصا جوانا که زیر تعلیم است بخوانین، خود را گوجه برسونین، چون که اگر شما نرساندین همونطور که 4000 نفر در مختلف واقعات دفن شده، باز ما و شما از اونا کمی نداریم. ما و شما تای خاک رفته خواهمونیم. باز اگه نفر برای از ما و شما کلیپ جور مونه که اینا رفت، باید ما جایش کار کنیم. پس تا که زنده ایم باید در صحیح طریقه کار کنیم و خود را گوجه برسونیم. زیاد وقت چون نمیگیرم. انشالله خوش باشین، سلامت باشین.